تو این ویدیو میخوام در مورد مفاهیم روند ماژور، روند مینور، BOS و ایندیوسمنت صحبت بکنم. پس تا آخر این ویدیو با من همراه باش. عرض ادب و احترام خدمت دوستای عزیزم، به کانال خودتون خوش اومدید. امیدوارم از محتوایی که توی این کانال وجود داره نهایت استفاده رو ببرید. ببین ما از یک جایی شروع به تحلیل میکنیم که معمولا یا کف هست یا سقف. ببین ما از اینجایی که نگاه بکنیم این برش رو اگه در نظر بگیریم، ما از اینجا معمولا شروع به تحلیل میکنیم وقتی وارد یک نموداری میشیم که اصلا هیچ چیزی رو هم روی اون دارایی نداشتیم و حالا تازه میخوایم اون رو شروع به تحلیلش بکنیم. ببین از اینجا من روی نمودار کامل برات توضیح بدم. ببین این کندل رو ما از اینجا داریم که میشه کفترین کندل ما. تو باید بیای چیکار کنی؟ باید بیای های و لو این کندل رو برای خودت علامت بزنی. اینجا میشه های و اینجا میشه لو این کندل. کندل بعدی میشه این کندل دیگه. ببین این کندل آیا اینساید باره یا نه؟ کندل اینساید بار میشه کندلی که نتونه های یا لو کندل معتبر قبل از خودش رو لمس بکنه. این میشه مفهوم و تعریف کتابیش. ببین وقتی نتونسته های یا لو کندل قبل از خودش رو بزنه، حالا چه با شادو چه با بدنه، این کندل برای تو میشه کندل اینساید بار و اصلا به حساب نمیاد در این تایم فریم 1 ساعته. ممکنه در تایم فریم های پایینتر این کندل به صورت اینساید بار دیده نشه و به حساب بیاد. اون رو میری توی تایم فریم های پایینتر و بررسی میکنیم، ولی توی تایم فریم 1 ساعته این کندل به حساب نمیاد. حالا این کندل چی؟ این هم به حساب نمیاد. چرا؟ چون تا زمانی که این کندل قرمز رنگه برای ما معتبره، هر چقدر کندل اینساید بار بدیم مثلا هیچ اهمیتی برای ما نداره. پس این کندل، این کندل، این و این همشون اینساید بارن، هیچ فایده ای برای ما ندارن. ولی این کندل سبز رنگ که تونست بیاد و بالاترین قسمت کندل معتبر قبل از خودش رو بزنه، شد کندل معتبر. حالا قدرت میاد سراغ این کندل و این کندل معتبر ما هستش. حالا آیا کندل بعدی معتبره؟ میگی بله. چرا؟ چون تونست های کندل معتبر قبل از خودش رو بزنه. این شد کندل معتبر. توی هر روندی چه صعودی چه نزولی این برای ما فرق نمیکنه. ما فقط همون کندل رو مد نظر داریم. کاری به این که الان روندمون صعودی هستش یا نزولی تا به اینجا نداریم. پس برای شناخت کندل اینساید بار ما کاری به روندمون نداریم. مثال رو ادامه میدیم. آیا این کندل یک کندل اینساید بار یا کندل معتبره؟ خب اینجا ما میگیم این کندل تونسته با این شادوی بسیار کوچک کندل معتبر قبل از خودش رو از پایین بزنه. پس این کندل معتبر، قدرت میاد روی این کندل ما. بعد این کندل رو داریم دوباره به همین صورت، اینو میتونید تشخیص بدید دیگه. بعد میاد روی این کندل، بعد میشه این کندل، بعد میشه این کندل، بعد این کندل اینساید باره. چرا؟ چون پشت کندل معتبر قبل از خودش رو نتونسته ببینه، نه بالاترین قسمتش رو نه پایینترین قسمت کندل معتبرش رو. ببین بعضی وقتا هستی کندل اینجوری داره، این کندل معتبره. بعد کندل بعدی میاد اینجا، بعد کندل سوم میاد اینجا، این کندل سوم میاد اینجا. خب این کندل سوم یک کندل معتبره یا اینساید باره؟ این کندل سوم کندل اینساید باره. چرا؟ چون نتونسته های یا لو کندل معتبر قبل از خودش رو بزنه. این کندل خودش اینساید باره، این کندل اومده لو کندل اینساید بار رو دیده. پس توی اون تایم فریمی که نگاش میکنی برای ما اهمیتی نداره. اگر تونست این کندل که معتبره رو بزنه، از حالت اینساید بار بودن خارج میشه. حالا یک نکته‌ای که بعضی ها بهش اشاره میکنن این هستش که مثلا شما یک کندل معتبر رو داری، یک شادویی هم از بالا داره، یک شادویی هم از پایین داره و یک کندلی میاد توی روند صعودی. ببین اینجا روند برای ما مهم میشه. یک کندلی میاد توی روند صعودی، میاد و دقیقاً برخورد میکنه به های کندل معتبر قبل از خودش، نمیتونه اینو بزنه. دقیقاً میشه هم اندازش. یه بعضی از آموزش‌ها این عقیده رو دارن که قدرت از این کندل میاد روی این کندل. پس این کندل میشه کندل معتبر ما و اگه یک کندلی بیاد این زیر رو خالی بکنه، این برای ما میشه کندل معتبر. ولی در حالت کلی خود من معمولا اینجور کندل ها رو حساب نمی‌کنم، اینا رو اینساید بار در نظر میگیرم. البته توی تایم فریم های پایین‌تر احتمال اینکه این کندل از حالت اینساید بار خارج بشه خیلی زیادتر هستش. مفهوم بعدی که باید توضیح بدم مفهوم ایندیوسمنت هستش. ایندیوسمنت به معنی وادارسازی هستش. منظور این هست که شما رو در یک روندی وادار کنن که وارد معامله بشی تا مارکت میکر بتونه نقدینگی مورد نیاز خودش رو فراهم بکنه. ببین ما یک روند سودی اینجوری داریم و قیمت میاد این اتفاق رو صورت میده. خب شما اینجا چه دیدگاهی داری؟ میگه قیمت همینجور داره میاد به سمت بالا. اینجا میاد یک چنج آف کاراکتر برای شما ایجاد میکنه. اینجا شما رو وادار به فروش میکنن. حالا یا شما در همین حرکت فروش میزنه یا یکم قیمت برمیگره، میگی اینجا پول بک زده به ناحیه شکسته شده، اینجا وارد معامله فروش میشی، یا میگی نه من اینجا یک سقف منشأ دارم
و میام روی این سقف منشأ وارد معامله فروش میشم. به هر صورت شما میخوای اینجا وارد معامله فروش بشی. ببین شما رو وارد میکنه، وادار میکنه که شما وارد بشی. زمانی که شما وارد شدی و فروختی، اون زمان است که قیمت همینجور به سمت بالا حرکت میکنه. این شد مفهوم ایندیوسمنت. حالا اگر همین ایندیوسمنت رو بیایم و بخوایم در اشل کندل به کندل توضیح بدیم، همون تعریفی میشه، همون اتفاقی میفته که در ویدیوهای قبلی توضیحش رو دادم. الان هم دوباره نشونت میدم. تعریف کتابش این میشه: در روند صعودی، اینجا روند برای ما مهمه، مثل کندل اینساید بار نیست، اینجا روند برای ما مهمه. در روند صعودی هر کندلی که بتواند چه با شادو یا با بدنه، حتی به اندازه 1 اپسیلون، یعنی اون مقدارش برای ما مهم نیست، به اندازه 1 اپسیلون بتواند لیکویدیتی زیر کندل معتبر قبل از خودش رو برداره و بعد از آن بره و سقف قبلی را بزند، ما میگیم ایندیوسمنت ایجاد شده است. باید بتونه اون سقف رو بزنه. حالا ما اینجا میریم روی نمودار و از همین جایی که شروع به تحلیل کرده بودیم چک میکنیم ببینیم ایندیوسمنت اینجا وجود دارد یا نه. خب ما اینجا این کندل معتبرمون بود دیگه، از همین کف گفتم معمولا یک برشی از نمودار رو که میخوای تحلیل کنی نگاه کنی، کوچولو نمودارت رو کوچک کن و از اون کفی که وجود داره دیگه، مثلا از اینجا الان کف هست دیگه، از اینجا شروع کن. یا نکته‌ای که بهت گفتم حرفه‌ای تر هستش، میاد که تایم های بالاتر اونجا یک اوردر بلاک رو پیدا می‌کنیم که اینجا بوده. این اوردر بلاک ما میگیم قیمت از اینجا میخواد بره بالاتر، یا احتمالاً از اینجا روندمون صعودی میشه، همینجا کفی هستش که توی این روند ما وجود داره و از اینجا میخواد بره سراغ گام بعدی. این میشه حرفه‌ای ترش که بتونی اصلا از کجا شروع به تحلیل بکنی یک نمودار رو که هیچی روش نداره. این شد حرفه‌ای ترش. حالا برمیگردیم روی تایم فریم که بودیم و می‌خوایم شروع کنیم به تحلیل. تمامی این کندل‌ها اینساید بار هستن. خب کندل معتبر ما این کندل سبز رنگ هستش. آیا این کندل سبز رنگ ایندیوسمنت بوده؟ خیر. چرا؟ چون روند ما صعودی هستش و این کندل نتونسته بیاد لیکویدیتی زیر کندل معتبر قبل از خودش رو برداره، رفته بالاتر. پس این کندل ایندیوسمنت نیست. اما کندل معتبری فقط کندل معتبر ما رو تغییر میده، از این کندل قرمز میاد روی این کندل سبز. کندل بعدی میشه این کندل سبز رنگ. آیا ایندیوسمنت هستش؟ خیر. حالا این کندل قرمز رنگ رو ببین، اومده لیکویدیتی کندل معتبر قبل از خودش رو برداشته. آیا ایندیوسمنت به وجود اومد؟ خیر. چرا؟ چون هنوز نتونسته بیاد و بره سقف بزنه. الان ما بالاترین سقفمون کجاست؟ این شادو هستش دیگه. الان اینجا بالاترین سقفیه که ما از این کف که شروع به تحلیل کردیم داریم. باید بیاد اینجا این سقف رو بزنه تا ما تازه بگیم این حرکت ما ایندیوسمنت بوده. این کندل اومده لیکویدیتی رو برداشته، توجه ما جمع شده بهش، اما کماکان ایندیوسمنتی وجود ندارد. ببین ایندیوسمنتی وجود ندارد. کندل بعدی ادامه کندل قبل از خودش هست. ببین تونست کندلی باشه که معتبر هست، کندل معتبر قبل از خودش رو از پایین زده، پس این کندل هم معتبره و بعدش هم این کندل سبز رنگ اینجا تا این پایین اومده، بعد دوباره شروع کرده رفته بالا و تونست سقفی که اینجا وجود داشت رو بزنه. میتونیم بیایم از اینجا ایندیوسمنت ها رو پیدا کنیم که اینجا یک ایندیوسمنتی وجود دارد. تا الان اینجا این ایندیوسمنت هستش. خب حالا بعدش میان جلوتر، یک کندل به کندل میریم جلو. بعد میشه این کندل سبز رنگ که کندل معتبری هستش ولی ایندیوسمنت نیست. چرا؟ چون نتونسته لیکویدیتی زیر کندل معتبر قبل از خودش رو برداره. اینم شد این کندل. بعد میشه این کندل سبز رنگ. ببین الان این کندل سبز رنگ برای ما معتبره. بعد این کندل سبز رنگ که این ساید بار هیچی، این کندل قرمز رنگ هم یک ایندیوسمنت است. چرا؟ چون تونست لیکویدیتی زیر کندل معتبر قبل از خودش رو برداره و بعدش بره سقف هم که اینجا تونسته بزنه. پس الان نزدیکترین ایندیوسمنت برای ما این کندل قرمز رنگ هستش. به همین صورت میتونیم بیایم ایندیوسمنت رو پیدا کنیم. الان ایندیوسمنت بعدی ما کجاست؟ ایندیوسمنت بعدی ما این کندل هستش، چون تونسته زیر کندل معتبر قبل از خودش رو برداره و بعد بره سقف رو بزنه. قبل از اینکه بخواد سقف بزنه ببین اومده این زیر رو برداشته. حالا سقف ما کجاست؟ سقف ما اینجا بوده، اومده با کلوز کندل این سقف رو توی این روند خودش برداشته. پس اینجا این ایندیوسمنت تایید شده است. پس تو الان میتونی ایندیوسمنت ها و کندل های این ساید بار رو تشخیص بدی. مبحث بعدی که باید توضیح بدم مبحث روند ماژور و روند مینوری ما هستش. اگه این روند صعودی ما باشه، بخش صعودی ما میشه روند اصلی، بخش مخالف ما میشه روند اصلاحی. یک بخش حرکت اصلی، یک بخش حرکت اصلاحی. حرکت اصلی، حرکت اصلاحی، حرکت اصلی، حرکت اصلاحی. پس الان ما اینجا یک اکسپنشن یا روند اصلی رو اینجا داریم. خب ما میخوایم ببینیم آیا این روند اصلی ما همینجور داره میره بالا یا بالاخره یک جایی شروع میکنه به اصلاح کردن. روند اکسپنشن یا روند اصلی ما خودش شامل یک روند مینوری در درونش هستش. ببین ما اینجا یک گام حرکتی داریم، یک اکسپنشن داریم که از اینجا شروع شده تا این بالا رفته و میتونه ادامه پیدا بکنه. ولی این خودش شامل یک ترند، یک روند صعودی
هستش که مربوط به تایم فریم های پایینتر هستش. با استفاده از کندل خانی و ایندیوسمنت ها و کندل های این ساید بار بتونی روند مینوری اون حرکت اکسپنشن رو در بیاری. یعنی زمانی این روند ماژور و روند اصلی ما شروع میکنه به اصلاح کردن که روند مینوری شما تبدیل به روند نزولی بشه، یعنی تغییر ماهیت پیدا بکنه. چه زمانی اینجا تغییر ماهیت ایجاد میشه؟ زمانی که بیاد آخرین کفی که وجود داره رو بزنه. ببینید زمانی که بیاد این کف رو بزنه شروع کنه به پایین رفتن تا برسه به یک نقطه‌ای، دوباره از اینجا شروع کنه بره به بالا رفتن و بره اکسپنشن بعدی رو انجام بدهد. ما این کفا رو چه چیزی تعریف کردیم؟ ما این کفا رو همون ایندیوسمنت های خودمون تعریف کردیم. پس روند ماژور ما میشه این حرکت اصلی که بهش میگن اکسپنشن، روند مینور ما میشه این حرکتی که درون اون روند ماژور ما قرار دارد. حالا ما چجوری این رو مشخصش بکنیم؟ از همین جایی که ما شروع به تحلیل کردیم روند مینوری خودمون رو پیدا بکنیم. و چجوری پیدا میکنیم؟ ما میگیم که کندل به کندل میریم جلو. در پیدا کردن روند مینوری باید در اشل کندل کار کنیم، کندل به کندل. باید ایندیوسمنت ها رو پیدا کنیم. ببین ما از اینجا رفتیم بالا، ببین این کندل قرمز رنگ بود دیگه، کندل معتبرمون. همینجور رفتیم بالا، کندل معتبر قبل بعدش شد این کندل سبز رنگ، بعد شد این کندل سبز رنگ. حالا اینجا یک ایندیوسمنتی به وجود اومد پایین، تا اینجا هم اومد پایین، بعد رفت بالا، رفت این کندل قرمز رنگ اومد پایین، یک ایندیوسمنت دیگه ساخت و دوباره رفت بالا. پس روند مینوری ما از این قسمت تا این قسمت اگر بخوای بررسی بکنی، روند مینوری شما شد چی؟ شد یک همچین چیزی که اینجا برات مشخصش کردم. حالا میاد پایین، ببین از اینجا میاد پایین. ببین اینجا آخرین ایندیوسمنت ما قد آبی است. چیکار میکنه؟ میاد پایین این ایندیوسمنت رو میزنه. وقتی این ایندیوسمنت رو میزنه روند ماژور شما میشه چی؟ روند ماژور شما میشه از اینجا، من بکشمش با خط مشکی بچسبونمش، از این کف که شروع به بررسی کردیم تا این سقف، تا اینجا هم رفته. بعد اومد چیکار کرد؟ اومد یک ایندیوسمنت رو زد، یک کفی که در روند مینوری بود رو زد و تا این جا اومد. پس روند ماژور شما شد از اینجا تا اینجا. کفش کجاست؟ اینجا. سقفش کجاست؟ اینجا. تو تایم فریم یک ساعته داریم تحلیل میکنیم. حالا اگر بخواد بی او اسی ایجاد بشود در روند صعودی، باید چه اتفاقی بیفته؟ باید سقف ماژور ما زده بشه. در تایم فریم یک ساعته ما یک گام داریم دیگه، یک اکسپنشن اینجا داریم. ما گفتیم روند صعودی ما تشکیل شده از اکسپنشن ریتریسمنت یا همون اصلاح، دوباره اکسپنشن ریتریسمنت. الان ما یک اکسپنشنی از اینجا تا اینجا داریم، یک ریتریسمنتی هم از اینجا تا اینجا داریم. ممکنه بیاد پایینتر، هم ما هنوز تحلیلش نکردیم، ما تا اینجا تحلیل کردیم. حالا اگه بخواد اکسپنشن بعدی به وجود بیاد، باید کجا زده بشه؟ باید این سقفی که اینجا وجود دارد زده بشه. نکته‌ای که قبلا گفتم الانم میگم اینه که اگر بخواد بی او اس ایجاد بشود، باید با کلوز کندل ایجاد بشود. با شادو بی او اس تایید نمیشه. با شادو فقط سقف شما جابجا میشه، سقف شما آپدیت میشه. کفت میشه اینجا، سقفت میشه اونجایی که با شادو رفته و آپدیت شده. الان ما کفمون اینجا، سقفمون اینجا. حالا باید چه اتفاقی بیفته؟ باید بیاد این سقف رو بزنه. اینجا میاد تلاشش رو میکنه، نمیتونه، شادو میشه. حالا که شادو میشه، گفتم سقف شما آپدیت میشه، فقط سقف شما آپدیت میشه. پس سقف شما میاد اینجا، کف شما آپدیت نمیشه، کف شما همینجاست. پس الان یک کف داری اینجا، یه سقف داری اینجا. خب قیمت میاد چیکار میکنه؟ میاد این سقف رو اینجا با کلوز کندل میزنه. ببین با کلوز کندل اینجا این سقف رو میزنه. حالا که با کلوز کندل زد، کف شما هم تغییر میکنه. کف شما میاد پایین ترین جایی که اینجا وجود داره. پس اکسپنشن بعدی اتفاق افتاد، کفش میشه پایین ترین جا بین این سقف شکسته شده و جایی که شروع کرده شکستن سقف. پس کف شما میشه این شادو. سقفت کجاست؟ سقفت باید بیای بالا تا کجا؟ تا جایی که توی این حرکت یک ایندیوسمنت شکسته بشه. ما دوباره توی این اکسپنشن یک روند مینوری داریم، یک روند مینوری که در اشاره کندل میتونیم این رو بخونیم. پس زمانی حرکت اکسپنشن ما سقفش تایید میشود که بیاد یک کفی رو اینجا بزنه که همون ایندیوسمنتی هستش که من بهت توضیح دادم. تو این روند میگردی یک ایندیوسمنتی رو پیدا میکنی که این ایندیوسمنت اینجوری زده شده باشه، چه با شادو چه با بدنه، هر اتفاقی براش بیفته اینجا برای شما سقف اکسپنشن یا سقف اون روند ماژورت رو مشخص خواهد کرد. خب الان میایم اینجا این رو هم پیدا میکنیم. تو این روند که رو به بالا بوده، ما از اینجا برای خودمون تحلیل میکنیم ببینیم نزدیکترین ایندیوسمنت که وجود داره کجاست. ببین این کندله تا اینجا همه کندل‌ها رو به بالا بودن، این کندل سبز رنگ معتبره، بعد این کندل قرمز رنگ میاد لیکویدیتی زیر کندل سبز رو برمی‌داره. بعد از اینکه میاد اینو برمی‌داره، کماکان ایندیوسمنت ایجاد نشده، چون ویژگی دوم، شرط دوم اینه که سقفی که اونجا وجود داره رو بزنه، سقف مینوری ما. اینجا سقف مینوری ما اینجاست، سقفی که نزدیکش هست، همون سقفی که اونجا وجود داره، داری با چشم می‌بینیش توی اون ناحیه. خب میاد اینجا این سقف رو با کلوز کندل میزنه. حالا که اینو میزنه،
میتونی بگی ایندیوسمنت ایجاد شده. تمامی این کندل ها هم این سایدبار این کندل قرمز هستن. پس این ایندیوسمنتی که اینجا میبینی اومده این کندل تونسته لیکویدیتی کندل قرار خودشو برداره حساب نیست، چون این کندل ها این سایدبارن. کماکان فقط این کندل رو داریم که ایندیوسمنت هستش. خب از اینجا میره بالا، کماکان ایندیوسمنتی زده نشده. روند ماژوری ما به این صورت بوده، از پایین اومده، فعلا این آخرین کفی هستش که وجود داره. خب میاد چیکار میکنه؟ میاد این ایندیوسمنت رو با شادو یا با بدنه، با هر اتفاق که براش بیفته، با هر کدوم از اینها میاد این رو میزنه. وقتی که این رو زد، الان روند ما مشخص شد، اکسپنشن ما کف شد اینجا، سقفش شده اینجا و کماکان هم این قضیه پابرجا مونده. چرا؟ چون نتونسته سقف یا کف روند ماژور خودش رو بزنه. اگر قرار باشه بی او اس اینجا رخ بده، سقف رو بزنه. اگر این سقف رو زد، میگیم روند ماژور ما بی او اس کرده. اگر هم بیاد این کف رو بزنه، میگیم روند ماژور شما که تو تایم فریم 1 ساعته داری نگاش میکنی چنج اف کاراکتر داده است. پس الان آخرین اکسپنشن شما در تایم فریم 1 ساعته میشه چی؟ میشه از این کف تا این کف. حالا اگه بخوای ترید بکنی، این کفو که داری دیگه، میای از اینجا ایندیوسمنتاشو پیدا میکنی. مثلا یک ایندیوسمنت ما داریم اینجا، یک اوردر بلاک در واقع ما داریم اینجا که دیگه این مربوط به اوردر بلاک هستش و ما اینجا یک اوردر بلاک داریم دیگه و زیرش هم یک اوردر بلاک دیگری داریم. حالا از اینجا که به نظر میاد این اوردر بلاک فیل شده، ولی اینو اگه ببری توی تایم فریم پایینتر، در واقع اینجا میتونستی تریدش بکنی با ورود با تاییدیه‌ای که بهت توی ویدیوهای قبلی توضیح دادم. توی این ویدیو فقط می‌خواستم اکسپنشن، ریتریسمنت، روند اصلاحی، روند مینور، روند ماژور، بی او اس، ایندیوسمنت و کندل اینساید بار رو توضیحش بدم.